تشکر از اینکه وقت دادید. ما یک دو کلمه را میخواستم در این ساعت بگویم برای همون. امیدوارستم که باعث از این نشد که کلی فکر کنند که من محضر که باعث یک زن و باعث یک انسانی که روز رو میخواد قرار گرفتیم مردم هر خاطر میشون. چیزی را که من میخواستم برای تمام خواهرای مداخل پارلمان افغانستان بگویم، شما نماینده های از این ملت هستید و این نماینده های از این ملت مانای از این میکنه مثلا برای خوراک میکنه که نماینده های از این ملت مانای از این میکنه که شما یک مقدار مسئولیت های را دارید مقابل زن افغانستان. در سه قوانینی را که شما در سر قوانینی که مخصوصا این قانون را که شما سرش کار میکنید، من هیچ براتون گفتن نمیتونم که این مسئولیت شما در پیش از این ملت چقدر کلان است، مقابل اولادتان، مقابل آینده و مقابل امیال. ما به هیچ صورت این رو ببخشید، من این رو عذر نمیدانم که اعضای پارلمان افغانستان زناش 68 زن خبر نباشد که قانونی که در سرش کار میشه مواد وجودن و کجا رسیده، چی رقم سرش کار شده، چی میشه، چی تعدیل شده، چی نشده و اینا اصلا دلچسبی نداره. شما امروز وزرای افغانستان رو میخواهید و اونا رو میگید که از کارشان برطرف شوند به خاطر از اینکه وظایف خود با مرکمی که درست اجرا کنند نمیکنند. و وسط شما مردم هیچ کس حق نداره شما را از کارتان برطرف کنند به خاطر که شما وظایف خود مرکمی که قرار است اجرا کنید نمیکنید. شما صدای ماستید، شما چشم ماستید، شما گوش ماستید، شما تمامی امو چیزی هستید که ما نمیتونیم امروز برسانیم شما هستید. جامعه مدنی افغانستان این با کمال احترام به خودتان میگم. جامعه مدنی افغانستان از روز اول باید از سر از این قانون داخل میبود که اینو میدید. تمام زنای پارلمان افغانستان باید از روز اول داخل میبودن این قانون میدیدن که تعدیلات نیست. این وظیفه کل ماست. این قانون ماست. این قانون کمیسیون نیست. این قانون شبکه زنان افغان نیست. این قانون 4 دانه سر که دامن کابل ششته نیست. این قانون است که زن افغانستان در آینده و تا به حال محافظت کرد. ما اهمیت از این برایتان اصلا گفتن نمیدانم. خداوند بکنه که شما کلتان این مسئله رو بفهمید، در آینده هم این رو بفهمید. من رمسا ببخشید مخوار سرسفیدتان است ما باید براتان ایگه بزرگ من استان امیرات فاقر مفرینی میتانه شما امروز اصل دامن پارلمان افغانستان شما را مردم افغانستان انتخاب کردن، شما بارای راست شما باید بسر بگیرید. دیگه اکسکیوز شده نمیکنه شما خبر ندارید جایزه ندارید. ما سر شما حساب میکنید سر هر چیزی که در او حق زن دامن از او است و زن از او فایده میکنه شخص را رای میآید. ما سر شما حساب میکنید. هر پروبلم دیگه که دارید که پروبلم‌های سیاسی تان است، پروبلم‌های شخصی تان است، رو باری نخواهد. وقتی شما میاد مثلا زن افغانستان کار میکنید ولی یازه قرآنی حدیث شد مردیم. ما شما امیال در ماکت تاریخی قرار داریم خدا و راستی ما را از بین میبریم. ما با پیش رئیس جمهور افغانستان رفتیم از ما براتان قصه کنیم که چی شد گیریا میکنید. گیریا اینال ما به این ماکت هستیم ولی از خدا این رابطه که کی را خوش نداره کی را خوش داره کی را نداره این قانونی که قانونی کی نیست. موافقت کل ماست و اگر موفق نشدیم ناکامی کل ما است. اینی را متوجه باشید.